یاد بود فرپساله یارم بزنیم البته فرپساله خود نیست حالا یارسم آخر هفته You are crazy. نزدیک 5 لیتر کم دیگه نه کمی که نه خیلی چیه اگر پیشوه Fuck! ها؟ 5000 و 5000 خب تقریبات میشه روغنیمون کیمه درچی دستمال که محمد داد چه محمد داد؟ دستمال نمیدونم Oh, fuck. It's father duck Dirty face you Poi چرا سفارش نه کلن 4 تا لاستیک هانکوکی خواه سفارش بسیش 405 و 254 سلام با شریف خوبی قربونت
خب آقا محمد چه خبر؟ خوبی؟ اوضاع احوال؟ ایستمش اتفاق خواهم بنویسید کاوری دفعه API SN صاحب رئیس Peter White. White. I'm quite there. And you, Hossein? Yes. Very much. Yes, of course. Yes. Hossein is a king in the YouTube. best oil کارتله؟ اینو الان که در راه یه سبز روشنش کن تلفن تست کن محمد دمت گرم. قربانت
همین داشبورد واسه خود داشبورد قبلی داشبورد قبلی در بیام روم ایر عزیز به زوجوار حمایت کنی خواهش کنم از بینندگان عزیز. خیلی پسر خوبیه. کار درسته مادر خیمت یاد زنده باشه بشه انشاءالله که همه بیا اوکی همه عالیه عالی هرچی نه ادامه بده ما حرف نهدن تو بزرگوار میستنی دیدن ما نه خب نه خود قبلا بریم خب آقا دستون در نکنه بابت زحمات زنده باش واقعاً انشالله. کارتون عالی حرف نداره اختیار داری و تو حتما بیاین به تجربه‌نی شایان کانالم کانال رو حتما سابسکرایب کنید و انشالله که همیشه موفق باشید زنده باشه خدا نگهدار خوش آمدید خوبه